شهریار، امشب قصه از جایی آغاز می شود که نیتها پاکند اما راهها آلوده. شهرزاد چنین گفت و شمع را اندکی نزدیک تر آورد، چنان که سایه ها بر دیوار تالار جان بگیرند. ای ملک جوانبخت، امشب خواهم گفت از سفری که به نیت پیوند آغاز شد و به فریب انجامید، از عشقی که در راه بود اما پیش از رسیدن چهره اش دزدیده شد. پس گوش کن که این شب شب بدل شدن است. چون روزهای اندوه و جدایی به سر آمد، پشوتن همراه پدر و مادرش عزم سفر به تخارستان کرد. سفری نه برای جنگ، نه برای سودا، بلکه برای خواستگاری زیبا. هدایا فراهم شد، اسب‌ها زین شدند و دلها به آینده‌ای آرام بسته شد. در همان روزها در تخارستان زیبا چشم به راه بود، نه با بیم نه با تردید، که باور داشت پشوتن در راه است و آنچه میانشان گسسته این بار به پیمانی استوار بدل خواهد شد. اما ای شهریار، عفریتان راهها را خوب میشناسند. در میانه سفر، در شبی که کاروان در بیابانی خاموش فرود آمده بود، جادویی آرام در هوا خزید، نه با صاعقه نه با فریاد، بلکه با سکوتی که دل را می لرزاند. و بامداد که رسید، پشوتن دیگر پشوتن نبود، زبانش بسته شد، قامتش خمید و صورت انسانیش در بند جادو افتاد. او به شکل سگی خاموش درآمد، بی آنکه بتواند حقیقت را فریاد بزند. پدر و مادرش در بهت ماندند و کاروان از هم گسیخت. در همان روزها زیبا هنوز نمیدانست چه بلایی در راه افتاده است. او هر صبح به جاده مینگریست و هر شب به امید رسیدن چراغ میافروخت. در دل میگفت پشوتن میآید، راه شاید دراز است اما نیت او را خواهد رساند. نمیدانست که در همان راه چهره پشوتن پیش از رسیدن دزدیده شده است. از سوی دیگر چون خبر سفر پشوتن به گوش عفریتان رسید، عفریت مکار خدنگ دست به کاری زد که تنها او بدان توانا بود. خدنگ خود را به هیئت پشوتن درآورد. نه شبیه، بلکه همانند، با همان صدا، همان نگاه، همان نام. و در حالی که پشوتن واقعی در بند جادو خاموش مانده بود، خدنگ راه تخارستان را در پیش گرفت. خدنگ در هیئت پشوتن به تخارستان رسید، هدایا آورد، سخن گفت و هیچ کس به حقیقت شک نکرد. و چنین شد که زیبا به عقد مردی درآمد که نامش پشوتن بود اما دلش عفریت. اما زیبا زودتر از آنچه گمان میرفت دریافت. در نگاهش آن گرما نبود، در لمسش آن صداقت نبود و در سکوتش بوی جادو می آمد. زیبا فهمید که این مرد اگرچه چهره پشوتن دارد اما پشوتن او نیست. و چون حقیقت آشکار شد، خدنگ تاب نیاورد. در شبی بی صدا خدنگ ناپدید شد.
نه نشانی ماند و نه ردی، وزان پس نیز زیبا هم از دیده ها پنهان گشت و تخارستان در حیرتی تلخ فرو رفت. چون پدر و مادر پشوتن دیدند که جادو پسرشان را از صورت آدمی برده و هیچ دارو و دعایی کارگر نیست، چاره را در آن دیدند که به سراغ کسی بروند که نامش با باطل کردن سحر در مشرق و مغرب شنیده شده بود. پس قاصدی فرستادند و کاهن بزرگ را از بلخ فراخواندند. مردی سال خورده، نه با جامه فخر نه با نشان قدرت، بلکه با چشمانی که گویی پیش از این بارها صورت انسان را در بند جادو دیده بود. چون کاهن به قصر رسید و چشمش به آن سنگ افتاد که آرام و خاموش در گوشه‌ای نشسته بود، درنگ نکرد و بی هیچ پرسش گفت: این حیوان نیست، این انسانی است که نام و صورتش هر دو ربوده شده اند. مادر پشوتن گریست و پدر پیش آمد و گفت: اگر دانایی راه رهاییش را بگو. کاهن نزدیکتر شد، دست بر سر سگ کشید و آهسته گفت: ای امیرزاده، جادویی که بر تو افتاده از جنس نفرین ساده نیست. این سحر با بدل سازی بسته شده و تا بدل زنده است تو در بند خواهی ماند. آنگاه کاهن دایره‌ای از نمک و خاک رسم کرد، ذکرهایی خواند که گوش از فهمش عاجز بود و فرمان داد تا شمع‌ها را خاموش کنند جز یکی. آنگاه رو به سگ کرد و گفت: اکنون گوش کن، زیرا لحظه‌ای می آید که اگر دل بلرزد بازگشتی در کار نیست. شمع لرزید، سایه ها بر دیوار دویدند و بدن سگ به لرزه افتاد. نخست پاها و سپس دستها پدیدار شدند و اندک اندک صورت انسانی از دل جادو بیرون آمد. پشوتن بار دیگر در برابر پدر و مادرش ایستاد. رنگ پریده، خسته، اما انسان. مادر او را در آغوش گرفت و پدر شکر گفت. اما کاهن دست بلند کرد و گفت: شادمانی نکنید، این پایان جادو نیست، تنها گشوده شدن بند نخست است. پشوتن گفت: پس چه باید کرد تا این سحر یک سره باطل شود؟ کاهن پاسخ داد: اکنون تو باید کاری کنی که هیچ جادویی از انجامش بر نیاید. و آنگاه 3 سخن گفت که سومی سخت‌تر از دوتای دیگر بود. نخست گفت: از این پس باید تنها بروی، نه پدر، نه مادر، نه همراه، نه نام. دوم گفت: به جستجوی زیبا خواهی رفت، اما نه چون امیرزاده بلکه چون مردی گمنام، زیرا اگر نامت فاش شود عفریتان پیش از تو خواهند رسید. و سوم، در این راه هر نشانه‌ای که دیدی به عقل خود تکه مکن، دل را راهنما کن که دل عاشق جادو را زودتر می شناسد. پشوتن سر فرود آورد و گفت: اگر در این راه دوباره صورتم ربوده شود چه؟ کاهن پاسخ داد: آنگاه بدان که هنوز در دلت هراسی مانده که جادو از آن تغذیه می کند. پس فرمان داده شد تا پشوتن بی هیچ درنگ قصر تخارستان را ترک کند
نه با اسب، نه با کاروان، بلکه پیاده و تنها. مادر آخرین بار دست بر شانه‌اش گذاشت و گفت: دل از من مکن. پدر گفت: راه را گم مکن. و پشوتن بی آنکه پشت سر را نگاه کند راه افتاد و نمیدانست چه فریبی دامن سرنوشت را گرفته است. پشوتن سخنش را به اینجا که رساند مدتی خاموش ماند. از آن سکوت‌ها که قصه‌شان تازه تمام شده و هنوز نفس می‌کشد. شایان به چهرهش نگاه کرد، به مردی که عشقش را در راه از دست داده بود. صورتش را دزدیده بودند و هنوز برای بازگرداندن حقیقت در راه بود. گفت: پس تو بعد از آن همه مشکلات تنها راه افتادی؟ پشوتن آهسته سر تکان داد و گفت: وقتی فهمیدم عفریتان با نام من ازدواج کردند و زیبا پیش از من تاوان داد، دیگر کسی را نداشتم جز راه. گفت: کاهن به من آموخت که برخی جادوها با دعا باطل نمی شوند، با تنهایی باطل می شوند. شایان سر به زیر انداخت. او هم معنای این سخن را خوب می‌فهمید. پشوتن ادامه داد: از آن شب به بعد هر قدمی که برداشتم نه برای رسیدن که برای درست رفتن بود، چون اگر راه راست را درست نروی به مقصد نمی‌رسی. و دیگر چیزی نگفت. قصه پشوتن اما تمام نشد و اینک شایان و پشوتن هر دو به دنبال ادامه سرگذشتشان راهی شدند. شهرزاد آرام کتاب را بست. شمع‌ها کوتاه شده بودند و سایه‌ها بر دیوار طولانی تر از ابتدای شب. شهرزاد رو به شهریار کرد و گفت: ای ملک جوانبخت، قصه امشب قصه مردی نبود که صورتش را از دست داد. قصه مردی بود که راه را شناخت. بسیارند کسانی که عاشق می شوند، اما اندکند آنان که حاضرند به خاطر عشق تنها بروند. پشوتن رفت و شایان شنید، زیرا تقدیر دو قصه را کنار هم نشانده تا هر دو بفهمند که این راه بی هزینه نیست. سپس شهرزاد مکسی کرد و افزود: ای شهریار، آنچه در ادامه خواهد آمد دیگر فقط قصه پشوتن نیست، قصه شایان هم هست و آنکه به زودی باید میان ترس و انتخاب یکی را برگزیند. همراهان عزیز وقت داستان، اگر در این قصه لحظه‌ای حس کردی که راهی را باید تنها بروی، اگر فهمیدی بعضی انتخاب‌ها همراه نمیپذیرند، برای من بنویس. برای من بنویس کدام راه زندگیت را با ترس و تنهایی شروع کردی ولی با آگاهی ادامه دادی. اگر میخواهی بدانی قصه شایان از این نقطه چگونه وارد مرحله تازه‌ای می شود، شب بعد با شهرزاد همراه شو. قصه هنوز زنده است و راه هنوز ادامه دارد. تنتون سالم، لبتون خندون و شبتون خوش.